ایلان ماسک احتمالاً خبرسازترین و جنجال برانگیزترین تاجر دنیا در سالهای اخیر بوده. وقتی دوشنبه شرکت او تسلا اعلام کرد که 1.5 میلیارد دلار بیت کوین خریده، قیمت این رمز ارز جنجالی سر به فلک کشید. 5 سال پیش ارزش بیت کوین حدود 400 دلار بود. ظرف 2 سال قیمت به یک بار رشد سریعی کرد و تا مرز 20,000 دلار هم رفت و سپس دوباره سقوط کرد. این روندی است که در تمام این سالها ادامه داشته. تنها در 1 ماه اخیر ارزش بیت کوین 10,000 دلار سقوط و بیش از 15,000 دلار صعود را تجربه کرده. به نظرم ماسک تنها مدیر عامل یه شرکت بزرگه که میتونست چنین کاری بکنه. سرمایه گذارها و شرکت ها معمولا نمیخوان مدیر عامل بزنه تو جاده خاکی و روی یه چیز جدید سرمایه گذاری کنه. ترجیح میدن تمرکزش به جاش روی کسب و کار اصلی شرکت باشه. خبر مهمتر از سرمایه گذاری در بیت کوین این مسئله است که تسلا قراره برای فروش ماشینهاش بیت کوین قبول کنه. به نظرم از لحاظ تجاری، از لحاظ نحوه استفاده از بیت کوین میتونه نقطه شروع تغییر باشه. بیت کوین یک واحد پول معمولی نیست. هنوز هم فروشگاهایی که به شما اجازه میدهند مستقیما خرجش کنید، انگشت شمارند. در کنار این، محبوبیت بیت کوین بین تبهکاران در بازارهای سیاه اینترنتی فروش مواد مخدر و اقلام غیرقانونی دیگر آن را بدنام کرده. بیت کوین در نهایت بیشتر از واحد پولی یک دارایی مجازی دیجیتال است که زیربنایش شبکه عظیمی از کامپیوترها در سراسر دنیاست. کامپیوترهایی که تقریباً به اندازه کشور اتریش برق مصرف می‌کنند، به این امید که بتوانند پاداش بگیرند یا اصطلاحاً بیت کوین استخراج کنند. این ماهیت بیت کوین باعث شده که بعضی‌ها همچنان به آینده آن بدبین باشند. خیلی‌ها درباره این حرف می‌زنند که نهادها و شرکت‌ها دارن بیت کوین می‌خرن، ولی در همه موارد یک نفر که طرفدار دو آتیشه بیت کوینه مثل ایلان ماسک پول شرکت رو صرف خرید بیت کوین کرده و بعد بیانیه داده که این آینده است و عالیه، ولی در واقع قمار روی لوبیای سحرآمیزه. ایلان ماسک و تسلا نشان دادند که توانایی کم نظیری در غافلگیر کردن بازار دارند. شرکتی که با تولید سالانه 500,000 دستگاه خودرو به با ارزش‌ترین خودروساز جهان تبدیل شده. ولی جا انداختن بیت کوین ممکن است مأموریت غیر ممکن باشد. بهرنگ تاجدین، بی بی.